قیمت ارز 30,000 و مجموع بدهی ها شدن 80,000 ABC. پس الان باید مقدار رو پیدا کنیم. چقدر میشه؟ استاد میتونم بیام داخل؟ درست مثل همیشه، طبق معمول. دیر کردی. اینطوری تا کی میخوای پیش بری؟ استاد به بابام بستگی داره. منظور؟ استاد یعنی اگه بابام زود بخوابه منم زود بیدار میشم. وقتی زود بیدار بشم میتونم زودم بیام دانشگاه. باباتون چرا نمیذاره شب زود بخوابین؟ استاد شب تا صبح تمرین داره. آهنگاشو تمرین میکنه. فقط با محبت میتونم بهش گوش زد کنم. دیگه کاری از دستم بر نمیاد. بچه‌ها ساکت. بفرما بشین. ممنون. خب رشته کلام از دستم رفت. نمیدونم کجا رسیده بودیم. آقا اگه اجازه بدین من حلش میکنم. حتما. ممنون. ممنون. درسته. ممنون. بحث عرضه و تقاضا از اساسی ترین و مهمترین مفاهیم در اقتصاده. رابطه بین قیمت و میزان تقاضا به رابطه تقاضا معروفه که تعیین کننده مقدار و قیمت عرضه است. رابطه بین قیمت میزان تولید محصول و یا خدمات ارائه شده به بازار به رابطه عرضه مرسومه. تو دیدی؟ بنابراین میشه نتیجه گرفت که قیمت بازتابی از عرضه و تقاضا. پیروز چرا توی رستوران اومدی بودی؟ اولین بارم نبود که. محاسبه میشه. من صد بار گفتم که از اینجور کارا نکن. اما من بازم اومدم. پس یعنی کار مهمی داشتم نه؟ اگه حرفای شما تموم شده باشه درس رو ادامه بدیم. استاد فقط 2 دقیقه. بله ببخشید استاد. چی؟